سلام دوستان، خسته نباشین، خوبین، خوشین، سلامتین. دوستان عزیز، چند تا وسایل گرفتیم، حالا بریم بهتون نشون بدیم که میخوایم سر 200 کبیر رو ببندیم. چیزایی مثلا هستش، حالا بهتون نشون بدم. علومیه لامپ شارژیه که مثلا برق چیزی میره میزه، مثلا باتری روشن میشه. این که هیچی. 4 تا از اینو راهنماها گرفتیم، یکی از این 3 گوشا گرفتیم. دیگه چی داریم؟ یک قفل گرفتیم، یه هم وزن فرمون گرفتیم. از اینا هم داریم، یعنی بستای وزن فرمونمون هست با اینا. اولین ویدیو این من هستش، میخوام کم کم دیگه این هم دیگه با سایلامون هستش که همه جا در حال حاضر ریختن. این هم اولین ویدیوی من هستش. من 4 تا راهنمایی که گرفته بودم بهتون نشون دادم. اینجاست دیگه، ببین عقب هم نداره. لامپ دارن فقط از همون چیزها نداشتن. الان اسمشون رو نمیدونم، تو کامنت ها بگین چی به چیه. حالا زیاد حرف نزنیم، وقت شما رو نگیرم زیاد. حالا ببریم اونا رو ببندیم، بعد ادامه ویدیو رو میذارم براتون. خب دوستان عزیز، زیاد اینا کار خاصی نداره، فقط اینشو اولش جا میدین، جا دادین. بذار پیچه رو بردارم که نیفته گم میشه یه لحظه. بعد اینشو که این تیکشو اینجا جا دادی، یه فشار کوچیک بدی جا میره، تمام. به همین راحتی. بعدش که فشار مثلا دادین جا رفت، یه مهرشو میذارین به 4 سوی پازمتری. خلاصه چاقو هم میشه. خلاصه فقط پیچه سفت، زیاد سفت نکنین چون چیزای آشغال اینا نمیشکنن. حالا این اولیشو بستیم، بریم اون 3 تا رو هم ببندیم، نتیجه کارتو بهتون نشون میدم. خب داداشیا، اینا رو سوار کردیم. 4 تا راهنماها رو ایشون اوکی شدن. حالا زیاد گفتم نمیخواد مثلا سفت کنین چون اینا میشکنن. اینا زیاد به اینا اعتماد نکنین، اینا میشکنن، زیاد دوام که ندارن دیگه. الان چی مونده؟ اینا مونده، بریم اینا رو آنباکس کنیم، ببندیم. خب بریم آنباکسشو کردیم. اینا اینجوری نبین، تو داخل کلیپ مثلا کم کنن، اینا همشون نون. الان این واشره رو خب مثلا اینجا راحت بسته میشه، این که پیش موره داره، ببینین راحت بسته میشه. الان مال ما نمیدونم چی مرگ شهید میچرخونی بسته نمیشه. حالا بذار واشرشو در بیارم ببینم قضیه کجا مشکل. گوشوارش هم اوله، اصلا مشکل نیست. گوشوارش بره چرا بسته نمیشه؟ بچه هایی که مثلا داخل چنل، اینم که این ور که اصلا نداره، شکسته، این ور داره بسته نمیشه. الان بچه هایی که داخل چنل مثلا میدونن این چیه، یعنی چیه، ببخشید چرا بسته نمیشه، همشون نوعن. حالا ببینیم میخوام مثلا این رزوه نداره یا این رزوه نداره، اصلا همشون اوکن، ولی چرا بسته نمیشه نمیدونم. لطفا داخل کامنت ها بگین قضیه این چیه، چرا بسته نمیشه، چه کارش باید بکنیم، داخل کامنت ها بگین.
خب اینو بذاریم کنار. الان بریم شما به در نمیخوری. دیگه چی مونده؟ وزن فرمون مونده. این هم دیگه بستاشن. 3 گوشم که نداشتم، باید میگرفتم که اینجا مثلا بسته بشه. حالا من کسی رو ندارم که مثلا فیلم بگیره خودم دیده بشه، یا مثلا فیلم بگیره اینا رو بسته کنم. به خاطر همین باید یهو ویدیو قطع کنم دوباره بگیرم، قطع کنم بگیرم. مثلا الان میخوام این وزن فرمون رو ببندم، باید فیلم رو قطع کنم چون یه دستی که نمیشه بستش. باید فیلم رو قطع کنم، اینو ببندم، یه سمتش رو ببندم، فیلم رو بگیرم، سمت دومش رو باید دوباره قطع کنم ببندم، دوباره باید بگیرم، چیز دیگه بهتونشون بدم. الان مشکلمون اینجاست. حالا مشکلی نداره، فدای سرتون. حالا اینا رو من فیلم رو قطع میکنم، اینو بسته میکنم، یه همون میبندم، بعد براتون ادامه ویدیو میذارم. خب بچه ها، این سمتشو من بستم، زیاد صفر نکردم، مثلا یه طوری کردم که بره بیاد پایین، که صفر نکردم به خاطر این که میخوام این ورش رو مثلا ببندم، تنظیمش کنم دیگه، مثلا بالا باشه پایین باشه، به خاطر همین صفر نکردم مثلا. حالا بذار صفر کنم ببندم، براتون دوباره ویدیو میگیرم. خب عزیزای دل، اینو هم بستیم، پیچاشو از اینجا باید ببندیم. اینم اوکی شد دیگه. تنها چیزی مونده این قفل است. قفل هم بذار برم کلیداشو بیارم، یه جای خوب ببندم که مثلا تو دست پا نباشه که بیفتی این بشه اون بشه. بذار کلیداشو بیارم، پیدا کنم کلیداشو کجا گذاشتم. طبق معمولم دیگه وسایلا همشون ریخته. کلیداشو پیدا کردم. افتادیم. خب داداشیا، من این چیزه رو، ای بابا اسمش فراموش میکنم، قفله رو تو این بس فرمونه بستم که اصلا جایی نباشه که بیفتیم و اذیتمون بکنه. جای خیلی خوبیه، مثلا اینجاش که وسطه که مثلا جای گیر نمیکنه، جای بدی هم نیستش. مثلا قیافه موتورم که اصلا بیس کرده. حالا یه چیز دیگه میخوام براتون ببندم، مثلا از این چیزای جا راهنما هاست. اینو الان من خودم بستم. کل راهنمایی که مثلا معمولی و اصلی مثلا بگیری از اینا داره دیگه، درسته؟ میری یه پایه میگیرین، 2 تا پایه از اینا. نوع دیگه مثلا چند تا نوع دیگه هم هست، مثلا پیشتازیه، اینا پیشتازیه، اینا پیشتازیه. ولی اون چند تا نوع هست مثلا اینجوری، مثلا این راهنماها بسته میشن به سمت داخل. از اون نوعا نگیرین، اون نوعا به درد نمیخورن به نظر من. از این نوعا بگیریم، این نوعا خیلی هم خوبن، جنسش هم خوبن، آهن فلزه همشون جنسی، یعنی کلا خوبیه. مثلا اینجوری مثلا ببندین راحت، یه پیچیده برداریم با سرپیچ اینجوری ببندین. مثلا اینشو که سمت واهره مثلا سیم میادش، سوراخ بزرگ براتون زده، سوراخ بزرگ مثلا اینجوری قرار بدین، اینجوری قرار بدین. بعد پیچه رو که اینجوری الان من بستم، شما اینجاش مثلا ببندین، اینجاشو ببندین دیگه، اوکی میشه. این مثلا مال راهنماهای عقبه. مثلا الان مال منو ببینین، خیلی مثلا بیرون نیستش، داخله. الان من از بچه ها سوال کردم، بچه ها گفتن از اینا بگیر ببند، راهنماها مثلا میان یکم بیرون تر. الان بریم صندلی رو باز بکنیم، اینا رو نوشو باز کردنشو که همه تون ماشاءالله که بلدین. الان برم اینا رو باز بکنم دوباره،
اینا رو ببندیم ببینید اگه خوب شد بهتون پیشنهاد میکنم مثلا بگیرین، اگه خوب نشد بهتونم میگم مثلا نگیرین، اصلا به در نمیخوره، چیز آشغالیه دیگه. خلاصه بریم الان صندلی رو باز بکنیم دوباره برگردیم. خب داداشیا به یک زور و بدبختی صندلی رو باز کردیم. راهنماهاش هم باز میکردم چون اینجا شو زیر صندلی پیچاشو که از این 3 گوشی ها میخوره دیگه. اینو راحت مثلا بندازی راحت مثلا باز میشه، ولی در طور مثال رفیقم اومده جنسا که همشون میبینیم کجا ریخته، هر کی میاد بر میداره هر وسایلی که دلش میخواد میبره، دوباره هم نمیاره. باید تحقیقات کنم برم بگردم پیدا کنم. همونجا بهتون گفتم کجاشون کردم اینا رو. بهتون گفتم مثلا کل موتورا از این نوع دارن، یه لحظه صبر کن، از اینا دارن، درسته؟ حالا ما میخوام اینو که مثلا بهتون نشون دادم داخل بودن چیه راهنماها، همون اشاره هایی که مثلا میگین داخل بودن، اینو میذاریم اینجا. حالا میخوام مثلا اینو ببندیم. خب اینو ببندیم، حالا ببینیم، حالا این یکیشو ببندیم ببینیم واقعا چیزی که رفیقمون به ما گفته ببندین میان مثلا بیرونتر یا نه، یا همونا رو دوباره ببندیم. حالا بریم تست بکنیم میان بیرونتر مثلا راهنماها یا نه. حالا بریم اینو ببندیم دوباره بیایم. خب بچه‌ها اینو ما جا دادیم، پیچ صندلی هم ببندیم. بیشترشون با پیچ صندلی بسته میشن. حالا زیاد سفت نمی کنیم، در حد باشه مثلا اینو نگه داره. اینم که سیمشونه گفتم که کجا میاد. خب بچه‌ها یه لحظه ویدیو قطع شد، اصلا اینجا گیر میکنه. نابودش کردی. بذار یه لحظه شل بکنیم. یه لحظه مثلا میتونی اینو اینجوری هم ول میشه، اینجوری مثلا ببندی خیلی مثلا خوب میشه. بذار یه لحظه من ببندم. بچه به نظرم خیلی خوب شد، خیلی هم اومد مثلا بیرونتر از این پایه هایی که مثلا جلو استفاده میکنی. میتونی مثلا اینجا هم استفاده کنی. با کدوم؟ با این راحت میتونی مثلا استفاده کنی، راحت جا میره، بسته میشه، راحت میتونی این ورم مثلا استفاده کنی. با این nemiشه مثلا اینو پای جلویی رو مثلا اضافه کنی، چون این اصلا جنسی الان من بگم آشغالی اینه اونه نمیشه گفت آشغاله، ولی با اینا نمیشه. مثلا الان بروزه چیز وسایلا چیزا همیشون بروزه. الان بریم اینو هم این ببندیم و کش بکنیم، این ورم ببندیم، صندلیشم جا بذاریم، بعد بیایم داشته خیلی قشنگ میشه این پای جلویی رو که مثلا جلو رات بسته میشه میتونین ببندین، عقب نمیشه. به خاطر این نمیشه از این پایا خودش فابریکی داره، به خاطر همین ما اینا رو باز کردیم. ها چیزای مثلا جدیدی رو این موتور تست بکنم بذارم، هرچی مثلا بگین براتون میذارم. حالا به خاطر همین ما میخوایم این پایه رو که مثلا جلو استفاده میشه عقب استفاده نمیشه، سر این دوباره بهتون نشون دادم اون اول ویدیو، داخل این میتونین ببندین. این راهنماهاشو هم میتونین مثلا بیارین یکم بیرون تر، یک کمی ها میشه، زیاد نمیشه، یک کمی میان مثلا عقب تر بهتر میشه. حالا بریم این سمتش هم این ببندیم، صندلیشو جا بذاریم
و خودتون نتیجه آخر رو ببینید. راستی بچه اینه که مثلا پایی که جلو استفاده میشه اینجاش این سوراخش مثلا داخل اینجا نمیره، این یکم کوچیکتر سوراخش، این که پیچ بسته میشه دیگه، درسته؟ یکم سوراخش کوچیکتره، این سوراخش مثلا بزرگتره. حالا اینو مثلا کاری نداره، میتونی مثلا خمش کنین، اینش خمش کنین، ببرینش. حالا زیاد مثلا این کارا رو نکنین، این کار راحتیه. اینو با یک سیمچین بگیرین، یکم خمش کنین، راحت جا میره. خب بچه ها این اما مثل همون پیچ بستی موره کردیم، این هم مثل همون راحت اوکی شد. الان بریم ببندیم، صندلی هم بندازیم، بعد خودتون نتیجه آخر رو ببینین. خب داداشیا همینطور دیدین ما اینا رو بستیم، این هم بستیم اوکی شد. این هم روخش اوکی. داداشیا به نظرتون این پلاکو من باز کنم یا بذارم همینجا باشه؟ بچه هایی هم که مثلا این کلیپ رو نگاه میکنن حتما سابسکرایب کنم، زنگوله کشم فعال کنن که ویدیویی که ما میذاریم اینجا نمونه. و بچه هایی که مثلا اینو من اول ویدیو گفتم، این نمیدونم چرا اینجا این پیچه بسته نشد، نمیدونم والا قضیهش چیه چی نیست، نمیدونم والا. هر کاری کردم بسته نشد. این ورم که اصلا نداره. لطفا سابسکرایب کنین، زنگولو کشم فعال کنین. حالا این موتور چیزای جدیدی هم مثلا از این موتور من میذارم. الان ببینیم قاب زنجیراشون همشون کنن، یا رنگشون میکنم یا مثلا تعویض میکنم. گلگیرش هم همینطور، گلگیر جلو. این پمپ دستی هم نداره، دیکسیه، درسته؟ ببین دیکسیه، پمپشو نداره. بعدش هم شاید کیلومتر دیجیتالی براش انداختیم، اینو شاباز کنیم، زنگ گرفته است. بعدش هم گلگیر عقبو خودتونم دیدیم، اولی که مثلا من اینو گرفتم این سمتشو رنگ زده که مثلا دیده نشه، تو چشم نباشه. زیر صندلی که خودتونم دیدین زنگ گرفتگی داره. لولش هم همینطور، پدالش هم، هندلش هم دیگه، مثلا چیزای دیگه. الان شاید اون دیکسش هم عوض کردم، گوشوارش هم که اوله خودتون هم دیدین. کل این چیزا رو براتون اگه دوست داشتین بگیم براتون من بذارم. الان شاید این کمکای جلوش هم عوض کردم. زیاد وقت رو نمیگیرم، حتما چنلمو سابسکرایب کنیم، زنگوله کشن فعال کنین. برای یه ویدیو دیگه خدا نگهدارتون.